سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو و شما بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و خوب و صحت و سلامت باشین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ فوق العاده زیبای احمد ظاهر عزیز می باشه. وای باران باران. دوستای عزیز، در شروع ویدیو ما میخوایم که از 3 دوست ما به نام طاهر احمدی که ممبرشپ سطح 3 خریدن و فیروزه جان نبی زاده و جاوید یورش که ممبرشپ سطح 2 ما را خریدن و خواستن که از این طریق مادی همچنان کانال را سپورت کنن تا که این کانال به جای خود باقی بمانه، استوار باشه که ما تا بتونیم از یکدیگه خود چیزهای نو بیاموزیم. و امیدوار هستم که به تعداد این دوستای ما روز به روز اضافه شود تا که ما یک جای با قدرت یک جایی بتونیم که همین کانال دائمی نگاه کنیم. دوستای عزیز، درس‌های آنلاین ما هر روز شنبه از ساعت 2 تا 3 بعد ظهر منیج شده و هر کسی که ممبرشپ سطح 3 میخره میتونه که در این درس‌های آنلاین ما شریک باشه. و دوستای عزیز، ما حال دیگه به سطحی رسیدیم که 1 سال شده که ما موسیقی کار میکنیم و ما حال سوالای شخصی و اصلا درسای شخصی و خصوصی کار داریم برای که ما بتونیم بیشتر رشد کنیم. اگر ما به شکل عمومی پیش بریم، این مشکل است. کسایی که سوال خصوصی و فردی دارن اینا باز در اونجا استاپ میشن، درسشون استاپ میشه و نمیتونن پیش برن. ما به این خاطر درسای آنلاین آغاز کردیم و شما اگر علاقه‌مندش باشین من لینک ویدیو رو در بالا میگذارم، شما ایره چک کنین ببینین که تا از تمام جزئیاتش با خبر شوین. میریم دوستای عزیز، یک جای ما آهنگ شروع میکنیم. وای باران باران. دوستای عزیز، این آهنگ در هارمونیک ماینور سکیل جور شده که ما ایره میخوایم از سی شروع کنیم. هارمونیک ماینور سکیل قسمی بود که گا و دایش فلات و یا کومل است، دیگه سرای شد می باشم. اسکیل قسمی است سا
ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa. خب آهنگ از اینمی سی ماینور کورد شروع میشه و از پ آهنگ شروع میشه، از نوت پ. وای باران باران پاره گریسا، وای باران باران پاره گریسا، وای باران باران، وای وای باران باران، وای وای باران باران. شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چی کسی نقش تو را خواهد شست، چی کسی. وای باران باران، شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چی کسی نقش تو را خواهد شست، چی کسی. وای باران باران، وای وای باران باران. دوست عزیزم اینمی آستایش بود و در آستایش پیر امی خود سکیل است، یعنی هیچ نوتی بیرون از سکیل استفاده نشده. من میخوایم البته دوست عزیز یک بار شعر از این من همونطور بخونم برای از که میشه که در مابین خواندن یعنی فهمیدن نشه، چون وقتی که من احمدزای رزیز شنیدم ما بعضی قسمت ها را من مشکل داشتم برای از این که بفهم که چی میگن، یعنی شعرش برای موازی نبود. از اون خاطر من میخوایم شعر یک دفعه بدون آله موسیقی بخونم. البته من نمیفهم که شاعر از کی است و همچنان کمپوزیتور از این آهنگ همچنان من متاسفانه نمیفهم. شما اگر میفهمیدین برای من کامنت بگذارین دوستای عزیز. من آله شعر از یک بار میخوانم برای که کسایی که مثل ما مشکل دارن اینا بفهمن که شعر چی رقم است. وای باران باران، شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چی کسی نقش تو را خواهند شست، چی کسی. وای باران باران. خب این آستایش و انتری اولش 4 فصلش همه آراستگیست. من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. هیبت باد زمستانی است. من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. سبزه می پژمرد از بیابی، بیابی بیابی بیابی. انتری دوم. آه چی رویایی که تمگر، آه چی پیوند صمیمیت ها، چی امید باطلی، چی امید باطلی، چی امید باطلی. دل من می سوزد از بیابی، بیابی بیابی بیابی. خب دوستان عزیز، امی میلودیش چه قسم است؟ میلودیش از اینی امی سی ماینور کورد، اما این ورژن است. اینجا می یعنی پا اینجا میمونه، سا و گای ما از اینجا در های اکتیف میرین داره. باز میلودیش قسمی است. همراه یک انگشت.
باز قسمت دومش امی خود آهنگ است. انترش همچنان از امی سی ماینر کورد است، اما انورژن یعنی که پم اینجا میمونه، سا و گر ما اینجا میبریم. اینطور در انترش هر دو نوت ده استفاده شده دوستای عزیز. سا ری گا ما پا ده، هر دو نوت ده را استفاده کردن در انتره. شما ببینید یک بار دوستای عزیز. چار فصلش هم آرستگیست، من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. عیبت باد زمستانی، من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. سبزم پژمرد است بیابی، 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 بیابی. وای باران باران. خب امرا یک انگشت از این امی کورد، سی ماینر کورد، انورژن. چار فصلش آرستگیست، من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. هیبت باد زمستانیست، من چی میدانستم، من چی میدانستم، من چی میدانستم. سبزم پژمرد است بیابی، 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 بیابی. وای باران باران، وای وای باران باران. امی تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ما این آهنگ در گده مست میخوایم که امرای ریتم یک جای با تمپوی 50 تمرین کنیم. میریم دوستای عزیز یک جای ایره تمرین میکنیم. وای باران باران، وای وای باران باران، وای باران باران. شیشه پنجره را باران شاست از دل من، اما چی کسی نقشه تو را خواهد شاست، چی کسی. وای باران باران، وای وای باران باران، وای باران باران.
دوستای عزیز، این بود موضوع ویدیوی امروز ما. خدا کنه که من تونسته باشم به شکل درستش ویدیو رو تهیه کرده باشم خدمت شما. و اگر ویدیو خوشتان آمده لطفا لایک، سابسکرایب و شیر فراموشتان نشه. تا ویدیوی دیگه شما نازنینا رو به خدا میسپارم و از شما بسیار تشکر میکنم که تا آخر ویدیو همراه ما بودین و مرا سپورت کردین. بدرود.